بازی در واقع ابزار دست کودک برای یادگیری همه چیز. بازی تمرین زندگی است. کودک از طریق بازی همه چیز رو یاد میگیره، نه از طریق موعظه، نه از طریق کلاس و درس. ما برای میلیون سال در طبیعت با سنگ و خاک و آب و گل بازی میکردیم، با حیوان و گیاه تماس داشتیم و از طریق اینها رفتار حیوان رو یاد میگرفتیم. میفهمیدیم چطور گیاه رو پرورش بدیم، میفهمیدیم که کی و کجا یک قارچ خوراکی به عمل میاد، میفهمیدیم که کی و کجا ممکنه یک خطر ما رو تهدید کنه و همه اینا رو در بزرگسالی بلد بودیم، ولی اونها رو در کودکی یاد گرفته بودیم. اونا در کودکی از طریق بازی یاد گرفته بودیم. پدر مادرها میگن که خب بچه ها اینجا با آب و گل و حیوان بازی کنن، شما میگین که اینها بازی هایی است که بچه های ما در دوره شکارچی گردآورندگی میکردن. ما که دیگه از اون دوره عبور کردیم، پس بنابراین چه نیازی به اینها است؟ جواب من به اونا اینه که آیا یک خلبان نیاز به یک چشم تیزبین نداره؟ آیا یک فضانورد نباید یک بدن ورزیده داشته باشه؟ نباید بتونه با تیم فضانوردهای دیگری که با اون قرار ماه‌ها در سفینه فضایی، در آزمایشگاه فضایی کار کنن، همکاری کنه؟ این همکاری، این تشریک مساعی، این چشم قوی برای ردیابی هر تغییری در محیط، این دست ظریفی که میخواد یک جراحی مغز بکنه، اینا باید در کجا شکل بگیره؟ اینا همه در خلال همین بازی های کودکان است، در خلال همین بازی یه قل دو قله، در خلال همین ور رفتن به خاک و گله، شکل دادن به یک خمیره، در خلال همین هاست، در خلال بازی های دست جمعی بچه هاست که اینها شکل میگیره. مثلا هماهنگی دست و چشم و مغز در نظر بگیرین در یه بازی مثل یه قل دو قل که بسیار هوشمندانه چنین کار رو میکنه. اون یه بار باید یه ریگ بندازه هوا، یه ریگ دیگر رو برداره و بعد اونو بگیره، بعد حالا اینو بندازه 2 تا ریگ برداره، بندازه 3 تا ریگ برداره، بندازه 4 تا ریگ برداره، بعد اونو بندازه هوا، هر 5 تا رو بندازه هوا با دستش بگیره، اینا رو بریزه هوا پشت دستش بگیره. یعنی شما نگاه کنین در این جریان این تمام ماهیچه ها و اعصاب دستش، چشمش، مغزش در حال عملن و اینا همه با هم در حال هماهنگ شدن هستن. خب در جریان اینها مغز کودک رشد میکنه. ما میدونیم که برای تشکیل یک سیناپس در مغز حداقل 400 بار یک عمل باید تکرار باشه، ولی در جریان بازی که خود کودک دوست داره 10 تا 20 بار تکرار میتونه یک چنین سیناپسی رو به وجود بیاره. بذارین ببینیم نگاه سنتی به بازی چطور نگاه میکنه. اگر مادری متوجه بشه که بچهش گشنه است یا اندکی تشنه است یا یه جایی از بدنش زخمی برداشته، به سرعت در جهت ترمیم اونه، بهش غذا بده، آب بده، یا اگر خوابش میاد او رو بخوابونه. ولی وقتی صحبت از بازی میشه میگه که دیگه بازی بسه، بریم سراغ یه چیز دیگه. اما کودک به بازی چطور نگاه میکنه؟ کودک گشنه است ولی حاضر نیست بره غذا بخوره، میخواد به بازی ادامه بده. حتی ادرار داره، دستشویی میخواد بره، خودشون پیچ و تاب میده ولی نمیخواد بره دستشویی، میخواد که بازی کنه. بازی در نگاه جدید به کودک یک لهو نیست، یک چیزی نیست که باید زود تمام بشه و کودک بره سراغ مسائل جدیتر. جدیترین چیزی که کودک دوست داره و به لحاظ مصلحتی مصلحتش هست که داشته باشه بازیه، حس بازی کردن. برای که فضای مدرسه طبیعت برای یادگیری کودک جای مناسبی باشه، باید چه نوع فضاهایی درش وجود داشته باشه؟ از نظر بخش‌های طبیعیش در واقع باید یک تقلیدی باشه از همون فضای بازی میلیون ساله. یعنی باید جاهایی داشته باشه، پستی بلندی‌هایی داشته باشه که کودک بتونه تا حدودی خودش رو به خطر بندازه.
باید فضاهای متنوع داشته باشه، گیاهان متنوع داشته باشه که در خلال این گیاهان متنوع او بتونه پروانه‌های مختلف، حشرات مختلف، گل‌های مختلف، رنگ‌های مختلف رو ببینه. فضاهای پنهان شدن میخواد. چرا؟ برای که مثلا فرض کنید از سن 6-7 سالگی به بعد که کودک میخواد از والدینش جدا بشه، در واقع خودی که در کودک داره تشکیل میشه یک خود شکننده است و دوست داره که از خودش مراقبت کنه. یعنی یه جایی باشه که بتونه خودشو مخفی کنه، او بیرون رو ببینه، فعالیت‌های دیگران زیر نظر داشته باشه ولی دیگران او رو نبینن. این که بتونن تجربه‌های کاشت و داشت و برداشت داشته باشن، چیزهایی رو بکارن، خودشون محصول بردارن. یکی از سرگرمی‌های بچه‌ها در مدرسه طبیعت اینی که محصول از مدرسه ببرن به خونه‌شون. هر روز دوست دارن یه چیزی رو از مدرسه بچینن ببرن به عنوان یه دستاورد. در خلال این میفهمن که هر گیاهی چه شکلی داره، چه محصولی داره. بچه‌ها حتی با بوییدن گیاه‌های مختلف میتونن بگن که هر کدومشون چه سبزی هست. بایستی جاهایی داشته باشن برای که خطر کنن. دوست دارن خطر کنن. مثلا فرض کنیم ما در مدرسه طبیعت چاه داریم. چاهایی که بالاش کاملا امن شده که امکانی این که کودک توش بیفته وجود نداره، ولی دوست داریم که کودک بتونه سرش رو خم کنه و داخل چاه رو ببینه، صداش رو، پژواک صداش رو تو چاه بشنوه، عمق چاه رو ببینه و بنابراین بتونه تصور کنه که افتادن در اینجا میتونه چه خطری باشه. ما درخت‌ها رو تو مدرسه طبیعت طوری طراحی میکنیم، طوری هرس میکنیم که امکان بالا رفتن از درخت وجود داشته باشه ولی نه امکانی که بتونه خطر جدی ایجاد کنه. اگر جای خطر جدی است میشه با تمهیداتی که زیرش مثلا توری بسته میشه یا پوشالی ریخته میشه جلو خطر رو گرفت، ولی دوست داریم که کودک در اونجا خطر بکنه. میخوایم فضاهای وهم‌انگیز داشته باشه، جایی که تاریک و روشن باشه و در این تاریک و روشنها او خودش بتونه خیلی چیزها رو تخیل بکنه. یکی از پررنگترین خاطرات خود من از کودکی یه اتاقی بود تو همون امپراتوری خودم که شیشه‌ای که به بیرون داشت این رو با گل گیوه رو با یه فرچه با یک جاروی چیزی زده بودن و من ساعتها توی این اتاق تاریک وای میسادم و از ورای این گل گیوه‌ای که به شیشه خورده بود بیرون نگاه میکردم و این طرح‌هایی که با فرچه و جارو روی این شیشه ایجاد شده بود تو اینا داستان میساختم برای خودم. یعنی فضاهای وهم‌انگیز، فضاهای خیال‌انگیز برای کودک بسیار جذابه. همون چیزی که خانواده ازش گریزانن و کودک بیشتر از هر وقتی بهش نیازمنده که بتونه خیال پردازی خودش رو رشد بده. یه بخشی برای دامپروری هست، گاوی هست، گوسفندی هست، گاهی اسبی نگه می‌دارن. اینجا بچه‌ها غیر از این که محصولات حیوانی رو می‌بینن، شیر می‌دوشن، خودشون میتونن توی کارگاهشون ماست ببندن، میتونن تخم مرغ از لونه مرغا بردارن. یکی از سرگرمی‌های بچه‌ها در مدرسه طبیعت اینه که دنبال مرغایی بگردن که این ور اون ور مدرسه تخم گذاشتن و تخم‌ها رو بردارن بیارن. دعوای زهرا که کی تخم‌ها رو ببره خونش و معمولاً بین خودشون یک تنظیمی میکنن، یک ترتیبی میدن که به نوبت هر کسی بتونه تخم‌ها رو ببره. با استادی هرچه تمامتر میدونن که هر مرغی کجا در مدرسه میخوابه و تخم میذاره. به محضی که قدقد یه مرغ بلند میشه متوجه میشن که مرغ تخم گذاشته و دنبال تخمش میگردن.
حتی ما یک گوشه از مدرسه رو اختصاص میدیم به وسایل اسقاط، یه ماشین اسقاط، یه موتور اسقاط، تلویزیون، یخچال، رادیو، تلفن خراب شده. و اینجایی که از اون محلهای محبوب بچه هاست که میان اینا رو اوراق میکنن ببینن که توش چه چیزایی هست و چیزایی از توش در میارن که دوست دارن ببرن با خودشون. راجع به مکانیسم کار اینا سوال میکنن. توی این ماشین های قراضه ساعتها خیال پردازی میکنن، رانندگی میکنن، با هم سفر میرن و کارهای از این دست. همینی بزن، پاس میگیره، بزن دیگه. بودو بیا پاس بگیر. میبینین که در جریان این بازی بچه ها از همه سنین با هم هستن. ما در بعضی از مدرسه هامون مثلا حتی نوجوانایی هستن که به عنوان کمک تسهیلگر کار میکنن، اونا هم وارد بازی میشن. یعنی از همه سنین هر کدوم از اینها یک نقشی رو به عهده میگیرن. مثلا بچه‌ای که کوچیکه که نمیتونه بدوه، اینو به عنوان دروازه‌بان میذارن. اونی که قدرت بدنی بیشتری داره قسمت‌های فعال بازی رو به عهده میگیره. مثلا تو یکی از این موارد میتونم بگم که یه بچه داشتیم که پاش نقص داشت و نمیتونست که این به خوبی بدوه و بازی کنه و خودش نقش رفری رو به عهده گرفته بود. میگه من داورم. بنابراین بودن همه بچه‌ها از سنین مختلف با توانایی‌ها یا ناتوانی‌های مختلف فضای اونها رو برای بازی و برای یادگیری غنی میکنه. بچه‌ها باید از هر دو جنس هم باشن، هم پسر هم دختر با هم بازی کنن. اینها تجربه هایی که در این دوره میکنن هست که از اونها مردان و زنانی رو میسازه که در آینده بتونن به عنوان همسر، به عنوان همکار و به عنوان شهروند با هم دیگه تعامل بکنن، همکاری بکنن. اینا همش باید در این دوره شکل بگیره. وقتی تو خونه بچه دیگری نیست و بزرگتری که اصلاً بچه رو درک نمیکنه میخواد با بچه بازی کنه، به نظر ما این بدترین همبازی هست. معیار ما برای این حرف اینه که به محض اینکه یک بچه بیاد او دیگه از بازی کردن با بزرگتر کناره میگیره. چرا که بزرگتر اونو درکش نمیکنه، یا خوابش میاد، یا خسته میشه، یا کار بچه براش کسالت باره، یا تکرار نمیتونه بکنه، یا هر چیز دیگری، یا حوصله نداره و همه اینها کودک رو عصبانی میکنه، چون که این همبازی مناسب اون نیست. ولی وقتی بچه دیگری نیست به ناچار باید با بزرگتر بازی کنه. مشکل بازی کودک در خانه با بزرگسالان اینه که بزرگسالان هرچی تلاش میکنن اغلب نمیتونن کودک رو درک کنن، نمیتونن خودشون به جای کودک بذارن و این کودک بدبخت هست که باید خودش رو با بزرگتر تطبیق بده. و خب این تطبیق دادن برای کودک به شدت دردناکه، برای که نیازهای او رو در بازی تأمین نمیکنه. مثلا کودک خیال پردازه و میخواد که همین الان پدر بزرگش نقش یک بچه کوچیک رو بازی کنه که مریضه و او قراره ازش پرستاری کنه. و 2 دقیقه بعد میخواد که پدر بزرگ خود پدر بزرگ باشه. ولی برای پدر بزرگ جابجایی سریع بین این دو نقشی که یه وقت یه بچه کوچیک معلوله و یه وقت پدر بزرگ هست کار دشواری است. بنابراین خیلی از وقتا از عهدهش بر نمیاد. اما این کودک هست که باید خودش رو قانع کنه که به هر ترتیبی که پدر بزرگ با او بازی میکنه باش کنار بیاد. و این خب البته هیچ وقت کودک رو قانع نمیکنه. هیچ وقت بزرگتر نمیتونه جای یک همبازی همسن و سال رو برای کودک بگیره.